سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امروز آوردمتون تو قلب شهر تهران و به یکی از قدیمی ترین و بزرگترین و مهمترین بازارهای پایتخت که مطمئنم خیلیاتون یا اینجا اومدین یا اسمشو شنیدین. یعنی اصلا امکان نداره کسی اسم بازار 15 خرداد یا بازار بزرگ تهران رو نشنیده باشه. حال و هوای قدم زدن و گشتن توی این بازار خیلی خوب و قشنگه، مخصوصا توی این ایامی که اوایل مهر و فصل شروع مدارس به شدت شلوغه. اما من اومدم اینجا براتون از حال و هواش، سوال مردم، جنب و جوشش، بافت تاریخی و قدیمیش براتون ویدیو گرفتم. امیدوارم ببینید و لذت ببرید و کیفش رو ببرید و اگر خوشتون اومد از من حمایت کنید. همونطور که اول ویدیو گفتم این بازار از اون بازارهای قدیمیه که ساختش به دوران قاجار برمیگرده و یکی از بازارهای مهم ایرانه که خیلی‌ها برای خریدهای خوش قیمت و حتی خریدهای عمده به این بازار میان و راستاهای مختلفی داره و شما هر چیزی که نیاز داشته باشین توی این بازار میتونید تهیه کنید. بازار بزرگ تهران به خاطر جذابیت‌های زیادی که داره مورد توجه گردشگرای خارجی هم قرار گرفته، پس حتما این ویدیو رو ببینید چون مطمئنم براتون جذابه. و چند تا رستوران خیلی معروف هم داره، رستوران مسلم، رستوران شرف اسلامی و یکی دو تا دیگه هستن که اگر مسیرتون اینجا خورد حتما یه غذای اینجا بخورید که لذت میبرید. دیگه بیشتر وقتتون رو نمیگیرم، بریم سراغ ویدیو. منتظر حمایت ها و دلگرمیاتون هستم. حتما نظرتون رو راجع به این بازار برام تو کامنت ها بنویسین.
دست در نکنه.